به نام خدا، خوش آمدین به پیچ مدار فرمان و تجهیزات برقی. دوستان امروز خواستیم یک مدار فرمان کاملا متفاوت به نام ترافیک لایت برای شما کار کنیم تا شما با مدار فرمان ترافیک لایت و مورد استفاده تایمرها آشنا شوید. این شما و این هم مدار فرمان ترافیک لایت. برای آموزش بیشتر پیچ ما را فالو نموده ویدیوها را به اشتراک بگذارید.